قرش خاموش، داستان شیر غمگین. در دل یک دشت پهناور و طلایی، جایی که آفتاب هر روز چون تاجی بر سر کوهها می نشست، شیری تنها زندگی می کرد. نامش باران بود، نه به خاطر قدرتش بلکه چون هر وقت می غرید انگار آسمان هم با او گریه می کرد. باران پادشاه سرزمینش بود، هیچ حیوانی جرئت نزدیک شدن به او را نداشت. همه از چشمان پر از غصه‌اش می ترسیدند، اما نمی دانستند پشت آن غرور زخمی قدیمی پنهان است. سالها پیش باران تولایی بازیگوش بود که با خانواده‌اش زندگی می کرد، اما خشکسالی آمد و گله‌های مهاجر رفتند. مادرش را از دست داد و در چشم به هم زدنی از کودک شیرین به شیر تنها تبدیل شد. از آن زمان باران فقط زندگی می‌کرد تا زنده بماند. نه نعره‌اش تنین شادی داشت، نه نگاهش شوقی. یک روز هنگام غروب صدایی آرام سکوت دشت را شکست. آهوچه‌ای جوان با پاهای لرزان روبروی باران ایستاده بود. نمی‌ترسی؟ باران با صدایی گرفته پرسید. آهوچه گفت: ترسیدم، ولی کنجکاوترم. چرا تو با این همه قدرت اینقدر تنها و غمگینی؟ شیر مکسی کرد. بعد از سالها کسی نه از جایگاهش پرسید، نه از نعره‌اش، بلکه از دلش. روزهای بعد آهوچه هر روز بازمیگشت، گاهی با داستانی تازه، گاهی با سکوتی آرام. شیر یاد گرفت گوش بدهد و آرام آرام چیزی درونش زنده شد. قلبش دیگر قرشش فقط برای هشدار نبود، بلکه برای صدا زدن دوستش. حیوانات دیگر هم آمدند، دیدن شیر همان قدر که قوی است، دل نازک هم هست. در پایان باران دیگر آن شیر تنهایی همیشه نبود. پادشاهی شد که با دل فرمان میراند، نه با ترس و دشت آموخت. گاهی پشت بلندترین قرش‌ها دل‌های آرام و تنها پنهانند.